درود دوستان، پارت 30 آموزش فوق حرفه‌ای دازینگ هستش. دازور علی هستم. امروز مبحث خیلی بسیار یعنی ریز و نکات بسیار جدیدی رو باید آموزش بدیم. حتما هر نکته یا حداقل همراهان گلم 5 بار شما ببینید، یعنی ارزش 5 بار دیدن داره که شما اینا رو ببینید. دوستان گلم، بحث مبحث دازینگ دانشمندی از دانشگاه مونیخ آقای هریس طبق یک مطالعه جامع که در مجلات علمی هم به ثبت رسیده ثابت کرده که دازور حرفه‌ای 100% مکانها و انرژیایی که کشف میکنه یعنی تطبیق کامل داره با داده‌های ژئوفیزیکی، با به قول معروف با 2000 علم الان 2025. دوستان همینطور که مشاهده میکنید ما مبحث ما تپه باستانی 7200 سال است که یک تیم آلمانی 1330 اومدن اینجا و اینجا را مورد کاوش و بررسی قرار دادن. 1330 و این دقیقاً تپه باستانی که پشت سر من مشاهده میکنید 7200 سال قدمتشه، پیش از تاریخ هستش و منطقه بسیار مهم باستانی هستش. اصلا بحث آموزش هست فقط کلی، نه بحث چیزی خدای نکرده حفاری چیزی، فقط بحث آموزش و یادگیری دقیق در مکانهای باستانی هستش. دوستان همینطور که مشاهده میکنید تپه بسیار بسیار باستانی هستش. ما باید دقت کنیم و گام به گام بریم جلو و این 28 پارتی که ما خدمتتون ارائه دادیم این بحث مبحث آشنایی کلی با کلیات دازینگ بوده. الان دیگه بحث میره رو جزئیات. این خیلی مهمه دوستان، یعنی جزئیات کار، میلیمتری کار شما باید حساب کنید تا به یک نتیجه قابل فهمی و دقیقی برسین که انشالله نقطه زنی و آنتن زنیتون بسیار بسیار دقیق باشه. ما کلا در کل چقدر ویدیو گذاشتیم؟ شاید 2 ساعت ما کلا ویدیو خدمتتون نذاشتیم بخوایم حساب کنیم. پس دقت کنید که با 2 ساعت ویدیو جهت آشنایی بوده. حالا انشالله اینا رو دیگه حرفه‌ای شروع میکنیم، دازینگ حرفه‌ای در مکانهای باستانی و جزئیات ریز ریز مطالب توضیح داده میشه. دوستان با ما باشید در ادامه. همراهان گلم، این تپه‌ای که مورد نظر هستش و زمین‌های مسطح اطرافش، این کلا تا شعاع 1 کیلومتر هم شما جاهای اینطوری رو بزنید بسیار عالی و بهتر هستش. خدمت دوستان گلم عرض کنم زمینا رو کامل اوکی میکنید، آنتن زنیتون و خدمتشون عرض کنم نقطه زنی دقیق که طی آموزش امروز کلا خدمتتون عرض میکنم. بعد مبحث تپه چون بزرگ هسته شما تقسیم بر 3 میکنید پلکانی. پله اول میزنید، پله دوم میزنید و پله سوم. به چه دلیل؟ چون تپه بسیار بزرگی هستش. الان ما از فاصله حدوداً 500 متری داریم به تپه نگاه میکنیم. تپه‌ای است که تمام تمدن توش جا شده. 7200 سال با زبون گفتن راحته، یعنی بخوایم حساب کنیم 3 برابر تخت جمشیده. دوستان ما الان شروع میکنیم دشت‌های اطراف و چطوری تپه. الان توضیحات ها با ما باشید تا شروع کنیم و بزنیم. دوستان عزیز، پیرو نوع خوراک دادن. ببین دوستان، ما یه خوراک انگشتری میتونیم بدیم که در راستای خود آنتن و چیز قرار بگیره، یعنی وقتی شست میاد اینجا که بیشتر دوستان سعی کنید از انگشتر علا قوی و سنگین وزن استفاده کنید، حتی المقدور. اگر هم خواستین از چیزی مثل زنجیر یا یه چیز دیگه استفاده کنید، اینو میتونید اینطوری تو کف دستتون بخوابونید. ببین این بحث آموزش هستش دوستان. این یه طوری باشه که یعنی کف دست، ببین عزیز دلم، وقتی کف دستت میاد این باید تا هم راستای بالا قرار بگیره. به این دلیل هستش که من میگم دوستان گلم شما باید انگشتر قوی داشته، چون انگشتر دیگه خودش سوار کار هست ولی این برای نگهداریش یکم سخته. ولی خب وقتی بخوای استفاده کنی در یه راستایی قرارش میدی که دقیقاً یعنی نزدیکترین حالت رو داشته باشه به کجا؟ به نزدیکی آنتن و پایه و پایین تر که کف دستتون اینو داشته باشه. حتما این نکات ریز رو عزیزان من دقت کنید. و یک نکته جالبم به قول معروف میگه اگر میخوای به قلب زمین گوش بدی یا به عقل علم حتما دازینگ رو دنبال کن. دازینگ شما را به جاهای ناشناخته میرسونه که اصلا
از حد و تصورات خارج هستش. دوستان با ما باشید. خوراک طلا بارگذاری میکنیم و شروع میکنیم به رد زدن. دوباره خدمتتون عرض میکنم دوستان گلم، سرعت و نوع واکنش دستگاه را داشته باشید عزیزان من. بازم میگم کنش دستگاه رو مراکز باستانی قدرتمند و جایی که بار داره به شدت بالا هستش عزیزان. ببین بحث آموزش هستش. دوباره شما میخوام ریز کار دستتون بیا وقتی من آنتن بزنم، چون ما تو دشت صاف مسطح هستیم. هر چهار جهت اصلی از چهار جهت فرعی. ببین دوستان من الان نشستم، درسته؟ من وقتی میگیرم یه سنس میکنیم میاییم بالا، خوراکمونم طلا هستش. وقتی سرعت آنتنا رو خواهش میکنن شما دقت کرده باشین، یعنی سرعت برخورد و سرعت بازگشت براتون خیلی مهم باید باشه. بعد یه موضوع دیگه هم هست برای تک آنتن. با تک آنتن هم شما میتونید حتی نقطه بزنید، حتی ردیابی کنید، ولی دردسرش سخت‌تر هستش. شما وقتی مثلا الان توضیح میدم که چطوری دیواره رو بگیرید و چطور سازا رو. مثلا ما الان به سمت شرق زدیم، برمیگردیم شمال شرق. ببین دوست عزیزم اینا همه بحث آموزشی هستش. برمیگردیم مثلا شمال، الان تپه تو تیررس ماست، ما تا 50 متر تپه قابل آنتن زدن برامون هستش، بالاش دیگه نه. ببین دقت کنین دوستان، این بحث آموزش هستش تا ما بریم نزدیک پله به پله. اینم شمال غرب. بازم دوستان اینا همه بحث آموزش هستش. این غرب ببین دوستان به یه منطقه بسیار دوری رو داره به ما میده. یعنی چی بگم؟ با توجه ببین دوستان، اگه شما قشنگ پارتا دنبال کنید همه پارتا را، شما با توجه به دهنه آنتن که الان قفل شده، هر دوتا آنتن روی مسیر غربی ها به ما داده، شما باید متوجه بشین با توجه به اندازه نوک دو آنتن بتونید تشخیص بدید چند متری هدف ما وایسادیم. ما الان بخوایم حساب کنیم تو 500 متری یک هدفی داریم تو غرب، یعنی از تپه تا اونجا شاید بشه 600 متر. ببین برای همینی که میگم 1 کیلومتر باید شما بزنید. ببین دوستان باید برمیگردیم کجا؟ جهت جنوب غربی. ببین دوست من سرعت برگشت چقدر سریع. برمیگردیم جنوب و برمیگردیم رو کار چیزمون که دیگه توضیحات الان میدم. ببین دوستان یه مطلبی هم اینجا یادم رفت بهتون میگم. منطقه اینقدر باستانی هستش که دو تا تیکه چیز پیدا کردم، به اینا میگن خمیرهای آبگینه که برای ساخت زیورآلات زنان. این از چه دوره‌ای بوده نمیتونم بگم، ولی به هر تمدنی بگه به این خورده. این خمیر باستانی ببین، اینم یک علنگو هستش، خمیر شیشه است. یعنی قشنگ روست اگه دقت کنین مثل انگشتر، مثل یک علنگو روی دست قرار میگرفته، حالا شکسته بقیه‌اش. اینجا منطقه باستانی هستش. اینا هم همینجور ریختن. دوستان نشون دهنده چی هستش؟ نشون دهنده اوج تمدن این منطقه هستش عزیزان من. ببین دوستان یه بحثی که خیلی مهم هستش، من الان اون نقطه رو زدم، درسته؟ حالا من یه مبحثی هست میخوام براتون بگم که حتی دو آنتن چطوری عمل میکنه. دو آنتن زدیم، تک آنتن هم براتون بگم. ببین این واکنش الان دو آنتن رو داشته باشید. من وقتی رو به غرب، چون یه نقطه خدا را شکر رو به غرب به ما داد، من یه سنس میکنم میام بالا. اول جنوب شمال غرب رو میزنن که دستگاه بهتر بتونه عمل کنه. چیزی نداد. الان اگه دقت کرده باشین دوستان ببین راحت مسیر رو به من داد. حتی اگر یک ذره، ببین اینا نکاتی دی، یک ذره من متمایل به شمال غربی بشم باز مسیر رو به من میده. یا اگر من یک ذره، نه اینکه مکامل، یک ذره به طرف جنوب غربی متمایل بشم باز منطقه رو به من میده. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که ما از نقطه دوریم. اگر نزدیکتر بودیم شاید مثلا میشد بیشتر ابعاد، چون ما دوریم جهت‌های بین یعنی نه اینکه توش دقیقاً شما حتی از منطقه بیرونم شما بهتون میگه که برگرد، حتی اگر شما تو مسیر درست نباشین. الان نقطه تو غرب، اینا دقت کنین، ما یه ذره رو به شمال غرب یا یه ذره رو به جنوب غرب باشیم دستگاه به ما میگه که برگرد. ببین دوستان الان من رو به جنوب دارم میزنم، ببین میگه چیزی نیست، ولی همین که من بیام نزدیک جنوب غرب، ببین عزیزان
برمیگرده مسیر به من میده. پس من بدنم الان کجه، یه وری رو به جنوب من باید برگردم، صاف وایسم و مسیر رو چیکار کنیم عزیزان؟ اینم خوراک طلامونه دوستان، دقت کرده باشین. ببین اینا نکات ریز کلیدی ازش باید دقت کنید. من وارد جزئیات شدم، جزئیات رو دارم به نحو بسیار بسیار حرفه‌ای براتون میگم. امیدوارم ما رو حسابی دنبال کنید و حمایت کنید، چه در اینستاگرام چه در تلگرام، و ممنون میشین یوتیوب هم که هستیم خدمتتون. ببین دوست من، باز برمیگردیم. مثلا من بدنم کجه، مسیر به من داد، من اینوری وایسادم. ببین الان یه مسیر به من داد، من بدنم تقریبا رو به جنوبه، من برمیگردم یه دستگاه میزنم، با توجه به ابعاد آنتنم من متوجهم که تو چند متری هدف حدودا وایسادم. حالا با 30-40 متر 50 متر اختلاف اونجا شما پیداش، من تو 500-600 متری هدف هستم. این دقت کنید دوستان. حتی یه بحث هم هست، شما میتونید تک آنتنم بزنید. ببین دوستان، من اگر الان رو به جنوب یک تک آنتن بزنم دوستان، ببینید چیزی به من نشون نمیده. ولی اگر من بیام رو به الان جایی که گرفتم وایسم، ببین آنتنم دقیقاً قفل میکنه، یعنی مثل موشکای چی بگم لیزری قفل میشه رو هدف. الان وزش بادم داریم، خودتون مشاهده میکنید، همین علفای بغل کارمون هم چطوری باد داره جا، ولی دستگاه قفل کرده روش. حالا من برمیگردم بالا ببین برمیگرده، چیزی به من نمیده. ولی حالا جالب همینه، بازم اگه من یه ذره بیام تو مسیرش، تو خودش نباشم، مثلا رو به غرب نباشم، یک ذره انحراف داشته باشم، دستگاه مسیر رو به من میده. ببین دوستان دقت کرده باش، اینا نکات ریزه. یا من یه ذره بیام جنوب با تک آنتن دوباره مسیر رو به من میده، بگه مسیر این طرفه. ولی چون تک آنتن خیلی سخته برای اونجا، حالا یه آدم فوق حرفه‌ای میتونه نقطه رو پیدا کنه بزنه، چون وقتی ازش رد کرد رد میشه. ولی آدم حرفه‌ای، آدمی که میخواد الان شروع کنه، دو آنتن، من خودم با دو آنتن کار میکنم، راحت میتونم با تک آنتن بزنم، ولی دو آنتن سرعت و قدرت کار بیشتره. ما الان با تک آنتن زدیم، با دو آنتن هم زدیم، پیروکار آخرین آنتن هم میزنیم. ببین دوستان قفل کامل رو هدفه. این هم باید یه طلایی باشه تو این مسیر. اینا بحث آموزشه، با ما همراه باشید برای نکات کلیدی دیگه. دوستان عزیز، پیرو سوالی که دیشب در پارت چیز کردیم، فکر کنم در لایو قبلی بوده، بله که گفتیم شما چطوری دوستان میتونید مرکز هدف رو مثلا 1.5 در 1.5 در بیارید، یا 2 در 2. شما چطوری میتونید بین 10 متر مربع 10 در 10 که امواج ساطع میشه، شما چطوری میتونید محیط کار رو در بیارید، حالا به هر ابعادی. دوستان یک، شما با یعنی آنالیز طی این 10 متر شما باید اینقدر دقت کنید که بتونید شدت آنتناتون رو بررسی کنید تو این 10 متر در 10 متر. هر جایی بالاترین شدت برخورد و قفل داشت، اونجا مرکز شما هست. در ضمن پنگ کردن کابل نقطه زنی هم به همین شکل. شما وقتی رو کابل نقطه رو بزنید دیگه 100% هم قدرت و هم چیزا رو مشاهده میکنید. پس به دو طریق، یکی با توجه به طی این 10 متر شما باید دیگه چقدر حرفه‌ای باشین و دقت کنین توی 10 متر در 10 متر چقدر آنالیز کنی که یعنی ریزبین باشی، که نوع برخورد آنتن ها تا چک کنی که بیشترین حجم بازخورد کجا هست. اینا شما راحت میتونید به دست بیارید. این مطلب خیلی مهمی است. پس دو روش هست، بازم یکی با پنگ کردن کابل طی این 10 متر جابجا کردن، ولی حرفه‌ای تر بخوای عمل کنی و زبده باشی، جایی که برخورد داری، جایی که بیشترین حد برخورد داری، اونجا مکان داده به شما، اونجا محدوده‌ای است که مرکز کارتون است که باید اقدام به کار کنید. مانا باشید دوستان، با ما هم همراه باشید طی ادامه ویدیو. دوستان شما فرض کن و دقت کن، حالا ما نقطمون رو گرفتیم و روی کار هستیم. اینجا چطوری ما باید توضیح بدیم که چطوری میخوایم به هدف مورد نظر طی اعماق چیز برسیم. مثلا عمقمون، محیط کارمون رو در بیاریم، ابعاد کارمون 2 در 2 هست، 3 در 3 هست، 1 در 1 هست، چطوری اینا در بیاریم. این برای ما خیلی مهمه. حالا شما دقت کرده باشید، ما دقیقاً رفتیم و هدف رو پیدا کردیم و مثلا با خوراک زردم زدیم، حالا میخوام اطرافش رو دقیق در بیاریم. این برای ما خیلی مهمه.
اینا باید توضیح بدین که شما دقیق در جریان قرار بگیرید، با ما باشین تا الان دقیق نقطه زنی هم براتون توضیحات کامل بدیم. دوستان ببینید، ما میله های ارت کوتاه رو نصب کردیم. فرض کن این محیطیه که به ما داده، یک محیط، یک کابل، گوشه هر 4 گوش مثلا شما میایین میدین، حالا طول عرض کار کابلاتون رو پهن میکنیم. بعد شروع میکنیم به چی؟ شروع میکنیم به یک آنتن کلی از بغل زدن. حالا بحث تک آنتنی که من براتون گفتم چقدر مهم هستش، بحث تک آنتن اینه که حتی شما گوشه بیرونی کارن که مثلا میخوان، حالا بس آموزشه، شما مثلا گوشه بیرونی کارن که مثلا شما بخوایم بدین، دستگاه یه وقتی رفت رو گوشه، ببین الان ما این دیوار طوری به ما میده تا جلو، ما اون جا که رفتیم، حالا شما تصور کنید ما از این نقطه الف زدیم اینجا تا نقطه ب، درسته؟ ما اینجا که بیایم جلو، حالا تک آنتن بس آموزشه، ما روی نقطه ب دست خود تک آنتنمون میشکنه، یعنی شما هم با جفت آنتن میتونید بزنید هم با 2 آنتن. دوباره ما ادامه بدیم تا نقطه سی مثلا، دوباره دستمون میشکنه. چطوری؟ ببین الان من توضیح رو چیز میدم، عملی بهتون نشون میدم. ببین ما میایم جلو، این حالا فعلا بحث آموزش هستش، ما مثلا اینطور که میایم جلو خیلی آروم که بیایم جلو، یعنی رو نقطه میشکنه و ما حتی با تک آنتن هم میتونیم کار 2 آنتن رو انجام بدیم و بعد مرکز هدفم که رسیدیم، دستگاه یه حالت، یعنی هر طرف که وایسی یه قفل رو سینه انجام میده. این نکته خیلی نکته مهمیه، تک آنتن رو مرکز کار که وایسی هر 4 جهت میاد قفل رو سینه انجام میده، همونطوری که 2 آنتن قفل روی سینه رو انجام میده به همین شکل. ولی خب تک آنتن سخت‌تر هستش و بحث دقت بیشتری میخواد، یعنی با فوق العاده حرفه‌ای باشی تا بتونی این کار رو انجام بدی. همینطوری که الان ما رو مثلا رو 2 آنتن براتون گفتم، مثلا ما رو 2 آنتن که کار کنیم، اگه دست راست روی دیوار اول باشه، دست چپ میاد بهش مثلا آمار میده که آقا دست چپ چون بیرون از محیطه، میاد خودشو میرسونه به آنتن دست راستی که رو دیوار هست. بعد اگه مثلا حالا جا به جا بشه، این دست راست رو مسیر مثلا غرب هستش، دست چپ میاد کمکش. حالا ما اگه جا به جا بشیم، مثلا دست چپ رو دیوار باشه، برعکس دست راست میاد کمکش، میگه مسیرتون اینوری. این حدود ابعاد کار رو به شما میده. حالا ابعاد میشه دایره باشه، میشه مثلث باشه، میشه مستطیل، مربع، هر چیز، و حجم جنس. بازم گفتم دوستان، قدرت برخورد 2 آنتن به هم تو مرکز کار و مناطق باستانی به شدت هستش، یعنی قفل اینطور آروم ما نداریم، قفل خیلی تند و واکنش سریع هستش. اینا دقت کرده باشین رو کل کارتون، الکی مثلا دچار یک محیطی نشین که یا نقطه کاذب باشه یا ذراتی چیزی باشه، آمار به شما بده ولی آمار غلط. پس شما هم با تک آنتن هم با جفت آنتن تمام ردیابی نقطه زنیتون رو میتونید انجام بدید با دقت بسیار بالا. فقط باید حرفه‌ای عمل کنید و پارت به پارت، قدم به قدم، گام به گام اینا رو رعایت کنید عزیزان من. همینطور که گفتم 2 آنتن با تک آنتن هیچ فرقی نداره، فقط بس چیزه اون دانشش رو شما باید داشته باشید که بلد باشید چی کار کنید، بلد باشید دقیقاً سرعت ها رو محاسبه کنید. اینی که من میگم تو اشیاء باستانی تو 10 در 10 شروع به امواج دادن میکنن، شما دقت کنید، یعنی شما تو 10 متر در 10 متر شما با سرعت دستگاهتون رو دقیقاً زیر نظر، یه سرعت میبینی. ببین دوستان، یه سرعت فرض من الان تو مرکز کارم، یه سرعت میبینی در این حد هستش، یه سرعت میبینی در این حد، یه سرعت میبینی فوری تره. این سرعتی که واکنشش خیلی شدیده، این برای شما مهم هستش. اینو باید شما دقت کنید عزیزان، فراموش نکنید ابعاد کار چطوری بیاد دستتون و چطور نقطه زنی، و عمقم همینطور. عمقم که دیگه براتون گفتم، روی 2 آنتن انجام نقطه چپ پایین، راست بالای سر. تو محیط دشت هم که هستین، به ازای هر دور خلاف عقربی ساعت 1.5 متر حساب میشه. دوستان
این پارت رو حتما چندین بار اینا نگاه کنید که قلق کار بیاد دستتون. همچنین میشه این ما الان چون مثلا از آنتن‌های پای کوتاه ارت اینجا استفاده کردیم، عمق مثلا 1 متر به بالا 1.5 متر، شما از آنتن‌های 70 سانتی هم میشه اینجا استفاده کنید برای عمق بیشتر. مانا و پایدار باشید تا پارت بعد.